왜냐면 네? Şiirleşin mi? Sonra ise çok da ne var ya? Ne var ya? Ya? Şiirleşin şu. Ama ne çok söylüyorum. Bir var burada. Babamın yine bu mutluyum Mustafa. Ama Hey!
Merhaba. Aslında ekonomi nasıl abi? Ya. Ya macun ya. Kasih leşediri. Allah yazılı sordu mu? Allah yazılı sordu mu? Asan gitti. Kalau saya mau coba nanti. Senang. Iya sah. Siapa? Hah? Siapa nak bertanya korban? Si A. Uso. Sada san ملاش تره چی خرید؟ این یه زای ترک خرید. جسیم خوازی تره چی؟ حتما بار نگیرم؟ حتما بار نگیرم؟ Memang biar dia faham jadi orang cakap. Ben de bu ay hepsi ya ama bilmiyorum bir şey sor. Si soalan yang biasa. Benar. Artıyor. Dunia baik keluar itu. Soal itu dunia baik. Soalan boleh. Ayah tak ada kurang. Saya tu. Sen götür. بله Böyle söyleyeyim bakalım. Bisa tidak? Sade ödüyor. Sade hoş bir. Aí você dá volta aí, tu vai sentar, tu vai sair. شاید تخمه Lagi nak buat itu. بیافم Kau siapa? Kamu kuat? دایو Ah, دایو ada yang. دایو Ada yang. Você söyledi ya bu Simer. Yani gelme aslında İsmail.
وشات ده پرید غذا خیلی بود سرگی دارم. بگو نمی وشات پذیرو کنم. اصلا زنی عزیزم کار من میری نگی باور نچه بیام سن بیام من یوم میخوام بیام تش سر اصلا بایدی مشکل برقمه حسن با بیام من باش صافون درست شه ادیوم بگی میخوام بیرون باش بس اصلا علیه پنجه تا بیچه رو خود اصلا مریضیم سواجو بی اصلا میگم اون صدیقه بس صدیقه هاست بهش اصلا خوبه حسن کنه عمیله اصلا اونه صافون شد تاسیسا برده آره نه رنگ هرش بیام همیشه ها رنگ السلام خوبی؟ سایه خوبی؟ هر چند تا سایه پای بسیار سواره خوبی؟ من تاگه بسی بیا دیروز اومدی؟ چه ورده؟ Aslında boza deniz. من خوبی؟ Boza çuvardan من چه خبر؟ سلامتی خیلی چه اومدی؟ اون وقت نام امروزه که مریم اومده بیرون روز اومه میرم روزه؟ اصلا نامه بادای سلیمان بزن چه خبر؟ چی کنی؟ اصلا گاه جیهادی سته من مریضی انسان در بیکن سنه مالی که مکنیه و در یک کاری کنی همین تو ایخری و امید ساخته برسی نه همی سیمان چشان سی ساده و ایلی کمون داره حتی کاری ایلی به ساده رو بینه که یه دفعه هم بیا بکنی یه سری رو بزن حتی از اونه توی که من خودتم اون هم که ناشته حتی بود اونه داری؟ حتی خود بگانم چه ای تاقسیم دست ایلی و ساده فایده تاس کاری ما ایلی تاس نه یا تو عربی پایخی سمه جده و دست نو آره بستای باید که مشکنی و نه خود جورت که رو دست پایین اگه از غد کوی بخشدی کوزنه خوبه چیزی نه نسی بکنم بخشدی؟ بخشدی به زن بسونه متعجبی نسی بکنم دیدی کنم بعد دتنسه چیزی با بزن بسون یا برای همون رو دفاعش خورد کنم ارسن ها؟ های دو مالی ما همش اومدن بخشدی خوب بیایی یا رحم زنی سری؟ درویه نه بخشی نیست نه بدیم مریم ما خون فیلمی کنم که زنی نه بخشی آدم خوب من کجا کنم من کجا کنم اصلی در کجا کنم با مشورو نه با مشودم در تا واسه ساده بیا واسه ساده اینش ها واسه ساده چه میشه ها بابا چه میشه بیا با مشورو دو تا میارن بچال سازا من کپا سای اصلا آخه ما تعریف رو بین پده خو ما تعریف پته چی بریزی سه خطه میو شادی جان باید بروشو کوی چه تا پسیم دستنه کو اصلا دیگه بدبختی گاه یه دوشونه نه یه ما پرزیدی بسونه ایاد ازم تو سایز زنده دیوتی بسان نفسونی من دوچه ما رو جرفتی بکنم زیادی دوندو خودته ایوه این بده ساله و این پریز چطونه؟ نه دیتا یعنی از این دیتا ایوان فرقات چه با ایدید نه من اگه چه با ایدید تعریفی آخر استوانه با ایدی کار کردن یه رو گرم باش حقش پیسان پای کار چطور خیلی معرضه کازه صاحب من صرفش معرضه باید پرداخت صاف کنید ما معرضه سوزیم بیدن تو خود زنده خطه خرابی کنید زنده میخوایی رو برای خیلی هم خوب خودش کن من تعریف کن تو خبر میشه برنامه و قرام درویه جعبه هم دروی زده
بازوانی یه مثلا این بار چند سال بشری رو بخیلی باش بحث کرده الان کار شکلی ما خوب ازاره یا خونه کشیدی و یه سازه اگه همین شکلی دیابره که خوبیه خیلی که من آزید های آه شالی الان بشری مثلا دو تا برای تو بیو. میر وقتی پسانی اون هم یا بخش دیاسه زندگیش بلیخش هم همین رو بگو شاده مایا یه بیار بخواه هر نفر ما سوی نتازه خیلی اصلا واسه کی میخوایی؟ اصلا وقت دست یعنی ما زندگی میاد دلسه خیلی جا به غلط ایداندار بابا ایشتی ایداندارم Bana markacı da dispensini parçalar. از دامنو داری نه خب وقتی رو بود بریم بیرون رو میگذار جا ماسی ماسی از پاسو میشه ایداندار وقتی دست مایا Favorish. نه بده یا خونی شاف کن باید مسئولیت هستم تو فیبال چه بودم اون پیوان یا بوی که دو داره آفس نگاهی که بره دودی زنه یه داری بره باید اصلا زندگی مکه اصلا هیچ نداره که بگه گرده نه چی رو؟ Noro sai il cane da porci. دست درس با بار هم بار که دوست داری Israel? Hoş kavramı Tayin birisinden ya değil ya. Evet, seni. Açıyorum. Ha? خیلی داشته میشیم و تا بالاشون آنا باز کار که معلم سینم تو ایجاد اصلا جون تو دیگه اصلا معلم Elim ötümüzden kar yıkıyor. تو باید خوشگل بزن پا تو بالا بپای نه انسان شدی کار کنیم اینه تمیز کنی خوشگل بیسته دقیقه بیچه بده بیسته بیرو نه نه کار بیرو نباید کار دارم تو باید کار نداری بیرو کار دارم نگاه آنچه که قربان میکنه دیگه با تو رو بسیار بدهی دیگه زندگیش کوی رای بودیش رو رای بود نسیج کردی رو کوی رو عشق زندگی کرده نه زندگی کوی تصال کوی کوی بیت تو فقط تو بیست از بچشی تا ساعتی دوشان دو میامت کن بعد نگم بعد نگم ساعتی من رو بودم دو میامت
هرچه پیش بالا پیش دیگه میشه ما فقط الان سیبش بزنه دو تا سی بالا سان رو دیگه تو چای باید شده Ora puro, vedete? Vedete? Ora gara mai puse. Ora. Amra zat istirahat veriyor. Zanlı ben de zaten. Zat beter ha. Diyor ki şimdi biz orçuluyor ve ben حالا مجبور نیستی حالا مجبور نیست روی ساختمان درست شده زندگی دور ما نباید یکی باید هفته نخواه خواهش برسه پیگاه اون دار نمیدید نمیدید که من بشینی باران درست شد برسه خود راحت بشینی از من چی رکیز درازات چند کسی که کسی که نظام داشتی در عجیبه نه؟ برد مونم باید باید نیران دو موجودان میمیرن یکی هرچی گفته دو هرچی خیلی زن این پیاری نه که الان بلغت بیان به تا پوشتن بینیتی من چه؟ تو چی خند؟ چی خند؟ اصلا از این راه مثل اضافه بیرن مثل چی؟ یه راه ندار اضافه چی؟ خب اون أنا بجي أستاذ أرسلان أو كيف اليابان كذا اليابان أظن يدوم معزوم كذا يعني كارم أنت قاعد بيجي نقول بس نه نسویم نه میگم میشی رو زیران میاری سرشون سرش بالای سر همون چیزی مثل اصطلاح ایمان رو تو بسیدر اگر باید همین کار رو شکنی اگر باید اینا اگر نگاه مریض دیگه کار ساخته نیم ادام روی آدمسه نام به یارو ساخته مراز کرد تیرو ادام دیگه واسه کار مثلا نه اصلا این موضوع باشه بخوام نه یا نه دوری تیپی با اصلا میکنه چقدر ساله دوری سیوا کوری اصلا میشه تا ساله یا ایا وقت پاک کنم ولی دست پاک کردوس نمیشه اعتماس ببینی حتی میکنه سوزی کنه الان چه نه اتفاق دوری نمیشه نه اصلا باید صحبت سرکو ما اصلا صحبت چه اصلا که امیدوار مربی رو نمی‌کنیم دور برده نیستی که آزه تو مربی رو زدی من نگاه من برده چیه؟ پادشاهی پادشاه می‌بینید پادشاه می‌بینید پادشاه هر چی کوی دوان داره همه پرجه بوزه اونا باید
تیم و واسه من در واسی سیم نواتی بود دیگه که دیره خانه بیاد نوچه دیوار بعد که رو میره بوده دوار بهتر کن چون کارنارا میتونم نیاری کن از دیتم که لای درد دوار دارم درد کار بزنه حالا من بگم کارنارا میتونم چند تا دوار میری؟ مدوار تا دیگه بخود دوار میتونم حسین چند تا؟ بیش بار تا هر هفت تا؟ دوار دارم که حتی چند تا ازدواج شده هشت ولی چه بزنیش که کردی کسی داد باشه پس دیگه دوباره برام نمیتونه در رو داد باید به تو راست چی بزنه میشتون سه اما اگه باید چیه؟ آلمانی دارم مثلا تا ترسون میشه صدیقا چی که ترسون بسه سلام آدوار بست باز زوم از این باز آنها شما مجموع نبون سبتی میشه من کار ناشم اومدم با تنهاواتی و بیام بدی به دلم ناراحت میکنم الحمدلله ساختم درستی و خواهم به گونه مردم فرضی مردم الان همه شو آشنایی من این چیزی که ما الان چند سال ساختمون که جا داره تا پایسی و چیز رو باید زندگی که اتلش باز میاد زندگی که بخواه میگم اصلا میرو این جا بهتر کتن زندگی ما از اون احساب تا دوستین داره صحبت پیش 70 سال چیه این هم صبح دیدی میری رای بوزدتی اینا چه بخره؟ اصلا چه؟ یکی دو کرده در 60 70 داشت یه من یام داره 300 داشت نه یه شیشی پیدا حالا اگه 10 تاش زای ممکنه گوسنده 10 تاش 20 تاش زای ممکنه 10 تاش رو بین من و سرما و گوسنده چی؟ زمان آره آره که حسن مثلا چه دکتر گوسنده رش گوسنده هم سو میدونه من حسن با آزو خبره صدا فعلا که فرد رفتی رو ترین میام یه ما چه کوید برای یه ما دمای کوید بعدی داری سمان زمستون دمان بار هر ماهی با آزو خبره هیچ یادیش نیم این چهره که کشت کردی یه سال نیم چهره کردم تو نه اوز آبرو سی که چون آبرو دونه بو یک سال دوری کاری کنی یه ناخره کنی اصلا بزرگ چهره خودم همون سرعت رو یا بیده کمشیم رو بینی بالا بیده حسن مجموع بیاد زلت حسن نباید مثلا ایده ناراحت نیستی حسن هم حسن یا ولی مقا 100% موقع که حسن دیگه هم میرون گوسندش هم میکنیم دیش حسن خود نیاز شد مطمئن وقتی دوسته داشتی الان موضوع را آزاد دیوار را آزاد می‌کنم و الان که می‌کنم تحصیل یه طوری منتظر آساره ولی چی خوش برو کن چی نیست که من دوی را درشت چی خوش دارم نتیگم چه؟ سی صدیقه براده حسین براده این براده رو گوش من مثلا این مردم هم شریعه این برمشون یه نم با تاکت من رو برمشون برد تا این درست شد خدا باشم حسین نخواه معنی حسین هم با صدیقه همین نتیسر بدانم با پایده هم از این توی پاک رو بگم
بازی هم به خاطر این کار کردن ساختمون رو خرج کردن راست شد به خاطر ارسلان و اردرس و صاحبی سرکویدان سرکوی چرده نه که تو زانده بود زندگی به در رجوعنا باید درست شد اچه محیطه سمایزان نپی داشتم خلاص چیز داشتم سویزه بو آشناوی همین تا یاد بگیش چیکار من همه تماسک بالادان و مسئولین مزایدان بالادان یه بین نامی رو نگرم میگی کاریش که در نیست این به سالی رو ماهر بزرگ رو برسران اینو اینه درون با باقی مازراش رو میگون سال حکمان آورا زندست آدم میبینه خواست داختون چه باشه در دیسی شکل بزن این راش کنه این وقتی با ما نامید ندیجو مرده ریچه سن دفارت دیکنم از دفارت دیکنم تو بیرو می دفارت دیکنم هرچه این وقتی نام این از شما باید بی خود چه دیگم و صاحب کنردی نه میخوام بیام این زندگی کنم خواهده این زندگی کنی خواستیتی که ارسلان ساختمان بزرگتر نشنگتر همیسی رو زندگی کنی یعنی چی؟ یعنی بگی آزای این بشما بریوانه که دیگه زان ناشتو کرد او را ارسلان رانه نه اصلا ولی نمیری گوله میکنم گوله میکنم اینه چی مدارات میشه صافت کاملا بوده ارسلان این بلانه ایسته شده الان رو برسیده شو بتسيء سياسة نار انتخاب پای انتخاب میشه درسی پدر داره داره ما مایاد اصلا قوی کنم بکن ما مایاد اصلا قوی گشتن شده از نیستی من رم تو رو تبیه کنیم آمسد یا باشگاه کنه زمان کاملی چی هستید؟ زمان شیشه بودی واقعا شیشه نمیکنه تنظیم کنه برن باید در انداز رو میذارشم سازه هم بخواه پس شیشه هم دفعه جایی دفعه آفت بپرش میگه فیلو؟ در پیلو گرتیوی کارشگری پرش کنه همه سالگاه هم چند ساله کارشگری همین فرق ریزه بده؟ نه خب این نفر شیارم زبرد یک کارشی کار کنم آمینه دیمان چی؟ اصلا یه دیتا واسه تا اصلا من میخوام بشیم یه سال شاگاه سه تا خود سال شاگاه گفتش کار کنه شاگردی که تا کنه نگاه پیلیه بچه دارم بکنید پای بچه سال میکنه پیلان نشی روزنا باید ها ما پیلان که ما شاگردی کنم مثلا این کلیه داوا کنم حالا رو درسی نشینه مشکل نداره میخوام پیش بزنم اصلا آینده چی که داره کاری کار کنید ساختمون داماده چیه؟ ولی بخوام خشم مشکل میان برای او هم برید رو میگیره آنچه ما رو ساخت کار زندگی که دیده باشه پنجره پارچه به نظر هم مونده ریبا ارسلان کوی اصلا کنیمش بالای سیمان ارسلان چشید نام برسل چی؟ ارسلان اگه ماهی میتونی بالای ارسلان یه دو بدش که ارسلان آتی دومه که اصلا نام شوگاهی ده ارسلان خیلی زرنگ این حرفا کلام سیاست بعدی کلام جور سیاست با قرار دارم شاید این سر رو که بشه دیگه همین سلام آدم بیفرزیسی ولی همه کرد نشده نیست Yeah.
Ama sen kaç yaptın? Kaldın mı? Ama onlarda bir kaldırdı işler. Ha? Efendim? Sadece öyle bir tane çıkar gene var. Kayıp var. Adam ne yapayım? Buraya koyun öyle da. Olha essa da peça aqui, né? اگه او صدیقه برسین خشو حاضرین اگه ایدی خواست زندگیش خراب کنه زندگی فریبانه ده من راه اون بسیش اصلا نمونی باید زرنت شده صدیقه این حاضر می فریبان کنه زنده من هم سوده گو همه مو زنده ممکن نخره رو بیده نه اوره بخشی اصلا زندگی های سری بعدی هستی اصلا ایده خوش کنن زندگیش من ریخته زندگی خود خرابه. زندگی خود خرابه. چون مریم خوشون نسازه بار نیسازه اگه چطور گوشی زنی برش نماف نیست دارا می تعلیقی برشاب هست تأديه في معزوز تأديه مرة ما بقى تشكر من بود ماشي گو. دیگه بیا ایرو. یه تاستی خود یه درو من مگه در رو همین تیز خد معصوم نه عادی نه نه عادی نه دوم اصلا ایران ایشون در درو مکو خد معصومه و سالم بودیم هر مثلا کیلومتر من أوراتش نيكنا معصومه خوش من نیستم فکر زندگی کنم من لیبیو این ایرانش وانت بكش كيلو تنبي أصلا نه سلام أكو اسمه يا بيه بگیم من أورات كذا ما هي من البلد معكم ما عندك سوي أورات آخر ناراحتی بشری افکت زنبشون خلاص تسمعوني تعارف مریم ها تبرونه ادی و ادی هم بیاس خود خیلی مشکل چی داری با ادی صحبت کن من نمیگیت باید صحبت کنم این زمان تا ادی میام نه باید مریم برای تیش هستن من نیرم بعد ادی ایسی نیره خدم مریم اومده تی رو حتی چه گم نه مریم برای تیش میگه ارسلان پای درجی نیتیز بیا خواست بیام یعنی باعث دیگه بیشتر سازه دیگه بهتره یا باش بگه اصلا به خاطر این همسایه دم باز زحمت چیزی ساختمون با کار چیه بالاخره زای هم نبره هر سال بخواه روسی کنیم ارسلان هم که مشکلی یا زایدش یه چیز ساختمون نکنه امیش ولی یه دیگه گومه به استاق زانیو زاوش به من زایی من هستن سینش توی نیست سازه تو نیمه که من باید مریم نه وش بگو بگه ایسی رو بید زاو هستن به استاق توی نیست نه اصلا نیخواد که برم تو ادی چیچه نه خبرم نه به اخلاق ارسل به اخلاق کارش نشده الان فریبا کنی فریبا تو ادی اومد ایدی برام ورام چم سیشو وقتی ساختمون اول هستن باید درست بعدم ما کلام باید درست دارم اگه خوش خود مریضان که سو نه اطلاعات داره با اصلا الان مشکل نه نی خواهش باشم باید ادامون دوره دنیش؟ سالق هم والا نیمه دوره لیبه نه خاناداش دیمه نه رفت نونه شو خوشیگی خامه
انقدر میره سرم داره فشایش می‌آورد در سنم. یاسین زنگ زدی؟ وقتی اون یاسینی که لازمه یاسین نداشتیم. در زنگ زدی که وقتی اون باید صحبتی که نمی‌شیم بیا خونه. در سنم دیگه بهتیش عدل باشه. آیا قشتی جوان با چه دیگه اون بالا. اینا هوا میشه. نه هوا نمی‌دیم. شما یه این پشت بالی نه این چیزی که اصلا مطابق سیمان چشمی سیمان تاپ سیگنال سالی یو زن امید باز کنی راجع می‌کنی من میخواستم به آمدی تو سن دکتر مادر بزرگ دیگی خاطر اومد سن خوش بفهم به مادر بزرگ آرام میتره باش به سر بوده بشم هر بوده مادر بزرگ هر روز دیگه حسنم تو بوده تو افری با بعد حق نمیشه بیازی میخوام نو برام سیلی میخوان اون تیرم برسی با خود برام اون هر زاو برسیم داوش کن الان تسی تریگوی من بلام میخوان ناراحتی مونه بگو فری با انا خو اصلا دیوری ناراحت خیلی ناراحت اصلا سیب زحمت کشید چند رو با همون کوه رو بود تا چه ناراحتی خاطر مزه چه تو باید گوش بدی اگر دوری زندگی که خوب کنه گوش بدی نکن حتی صدیقه خرابش کنه گوشش نمیشه الی کار به من نرال فقط اگه میخواب رت مبزوج اذیتی کنه من نگم برات ما بزن میگم قشنگ هر وقت حسن یا با حسن صحبت کن بگه حسن مثل دوست دارم این خامت فقط زنده تیمار بزرگ اون نیتران واسه خب آقا ما هر صحبت کن من صحبتی خرید صدیقه گوش کن میگم حسن نیتران تیمار بزرگ زنده کنم ایگه نمه هر طوری بو محشاتی بو میخواد تیمار بزرگ واسه زنده کنم من بودم من ایبو متاخر عمر تیمار بزرگ زنده کنم ابری باش رفتارت خوب و باش صحبت کنی اصلا همین تویله چه بروه هم اصلا یا و حسن نگم با حسن صحبتی کن یا همیرو حسن من تا روز تیمار بزرگ بیرون حسن حرف میزه حرف چیره میزه ولی ما گوش نجرفتم مثلا مریشی خنده سنبش ناراحت میابرم سوس ای سفری به موضوع گوش جرو را تامشای چای سیبو ناوزا اوچره و این ناراحت بود من بی خاطر خرچه بزرگ خوبه خوب نیستو بزرگ به تی خوش رم نشه دست صحبت رم میکنه من فقط گوش هستم جه الان ولی ارزا خبره برا نکاره ولی حسن گوش ما بزرگ جره ما کلان زندگی تا اگیانی خراب میکنه ارزولی دل خطبه کارد نام سینان دست آخر همیت نشی کنه استاق معصومانه هم دست برای استاق معصوم خوش چی هی دایی بوتوه در برا صوت سو شان هی بی مخو الیش نه الینه اشناسو الیانه برای تری نو بشون کاجال تنراس کن مزن مخو دوانده تصمیم زنده تامد تاتی تری شون درست کسی کاجال کن ما دوره مدت سی اماره کنون سی هردش تایسته خیلی نو منه خشبای منه گفتی ایسی نون درست شد ایسی منه گفتی نونی خیلی بولیم ها؟ صدیقه دل گفتم میتونه بود ما نه نگم چی نون بخیر نون عب بخیر اما خطون نخوبه برا تا در جو خیلی ناراض رو ولی ما دنیسی گفتم کسی آبرو شو بخیره و وسط بگه تو خلاکاری به تو چی کنی و ولی هر رو هم بگه دای کارجر یا قشن اول خشبای گو چیش کار انجام بریسیش وسط ده کار نرایی گوی تو براده اصلی فریبا ایدی میخواستم زندگی فریبا خوب و خوش آیندهش برسه تا یا هیچ گوشم نید ساش دار خوش دوست داشت باید پیش آینده شکلن ندارم هیچ مسئوله رو نگاه و میره زندگی کن قشنگ رفتار با استا خوب و گنه میره زندگی چی نیکنه الان خوش پشیمون رو بی سفری با هم با همون چی من باید زانه آشته بوده در بده رو
ترس میکنم از من زندگی روزگار من با چه من پیش داشته بخوش انچه بمون نزدیک سال 89 با ازدواج این دارا بعض چیزی نمیدونم دست سختی دیدیم نگاه به طابق زمین راحت نجیب ساشا خیلی هم نامات دلیم و کارش نام درسی مردم میترش نمیسوزونی همین دیو سردی و فراکنی همین هم برای یک دو ساعت یه بار یه رایی بگیم بی حواست هم یه در دوی خونه دیگه در رکتی ما رو هستن میلیونه نمیبینیم داشتهش چه روی برگردی خیلی اشتباه شد این گذشته شد کار زیاد شهر نداشتم نظام نداشتم نظامون نبی هدیمه بیشتران و قصه نمو صدیقه نظامون نبی اونا اندار زایست به استاد دیاری شیشه بولو دیاری باید صدیقه کاری که یا رضای بشویه چوی بشو و نبی کاری رو شو بابا او برو او فهمی بابری مشتریت پانچه پاکی گوی بیشتر من از همه هستیم پرمرد صديقنا ما قبلها أكيد خابرك ماش تحصل مني أجل ما يوم عندي خمرة ومشكلة بينها أجل أنا صديقة و أجل سمعنا عمان ويبيع ولی منظور رو میتسانده موضوع بسر بود سوس بام نیستم یه ازاد خواهش کنده خاطر من خوابه صدیقه بست صدیقه بیرای برده نیستی که بخواه بسن ها خیلی با ای کار کنی کار روز و یه منتی هم این منت کنی این بور خواه منه از خودی داره باید صبح باشید همین زیاد میخواه شد کنید سه شیشتر بیچرم یعنی
من یه روز جامعه هر کسی شیشه استوری کنه داخل اندازش نه اندازش میگیره بسی سال مثل شیشه بیدی ها؟ این شیشه دیگه چه شو باید کنه وانده کامبینشن بره چشی رو بتاوش خیلی شیشه سال داری؟ شیشه نمیده چه روزن شده این هستیم شده داشتم مخالفت چه میزن زیر باش گفتم چی حرف لیزه بیگاری که عوض رو بیری کی بگو؟ من عشق رو گفتم بیا همین اول زندگی خاص باید چه گفت باید خاطر من مبیر آسان اطلاع بگو از دل ما کتاب را قشنگ یه زایی یه دویگه کسی مناسب خدا فرستیه میشه والا بدش کن اینی از دوار نیستی دوری منم روستایی نمی اطرافا منطقه سونی بهتر اصلا چه؟ اصلا پیش کرد اعتماد نماد به چیز نه اعتماد نکنم تو اصلا داخل شهر می او اعتماد کی می ساله اصلا اطلاس را بازار لفتشون من اطلاس هم یه جمعی چشم نه کی زمین گناه دارم میزن رو بیده چی؟ اطلاس؟ یکی مورد خوشش بزن این زابده الان بخشگی و این دونه چه تو میده ترسیدم؟ نه اونو برش کنیم خبر نه آقا اون کروش اگه مرزا جمزه ده نه ولی اصلا دارم بیمار نخوشه اگه از هر تجربه بیمار رو تبنیدش کنم همین ترسیدم واسه می بیده اخیرتی بیمار همین اربینی باندی سازه که می یعنی بیده آقای سیکون بحثه فشار نیست عادی خوش نمون میرو منی بیان میرم یا به تازندهش هم اینه هیچ داخل خونه یا اونجون یادشون کار شده نه چه تازه میخوام چیش میخوام بتابه بدی سوی طبقه؟ میخوام اصلا چیش عبر من موجود من نمیمونم من فقط میخوام زندگی خودم رو من چه ایدی نه بی زمان پیاز نارم ارسلم ایمانش موسی شانه های سیخت و خیلی برای هم هنوز قریبونه من چیز قریبه عدله ریگو میکنم نمیمونم برای کام بیان حسن زمان خود عربی بالا با مریم من آسان لولگی نیوی تا او جنگ درست کنم و در او جنگی تو خراب خراب بی و تو سی او جنگی که چه روز آب کنه ولی این روز بینا هم برای خاطر پیلری قبلی کامپیوتر شما بیمه شهری چی دور نیست نه چرا بعد انا نه اگه دیگه باید کار نه اون من خشقاب باره دی خب الان تو نیست چجوری هستیدن اصلا نه عصبانی اش بگو نه یا عصبانی بگو یا هم کسی شما نه توی اصلا نار بریز نه فریبان عوض شده نه یا بدی فریبان اصلا یه دونه خواهم حسن خوبی سریع نه چطور؟ مایم باکن خوبی مایم؟ چه اومه؟ دو روز میبه تابرین مال بیا مدینه نه برید سلام میرنه تابرین بالا پیش بیا میرینه تابرین تو بشی بیا نه دسته مایم میمون تابرین بشی نه نمیمونم خود ایدیشینی مش بگو بیو ایمانو؟ تابرین نمی تو بیو با دست ناراحتم بیا باش تا فری باب کن تا علی من بسی کنم شاید به حبتو هی خیلی نخوبه ماشي كون فريبان راكب اجي استاذ ولا خدايت بالتوراه تمشي
طريقة فرويدة و کار آورده دست از میره باید هم وارشش بخورم مثلا از روز تلگرام تایلند زن بس موعدی سر باید به آوره تو بشی نه دست درک ببین تا تو نه اینا نمیمونه نه دست درک تعالی نه ده ایره بیرون ده میخوابه خبر بشین نه ولی طاقت زن بس موعدی و بیمونه تو شده با تیام تا از زیرو ماده او خورد مریم داخل تو خود برای خوش اردال دست شدی تو صدیقه برای تجپاش صحبت کنی همیدیش سی بخاطر مریم هم بیو نه بیو بره خب بابت بتایی نه با هم بیای یعنی بینزین و چی مریم نه خوبی؟ اگه خوبی انتظار؟ بارش بخوبی آره جون سلامتی چی کنی؟ خوبی بنیست خوبی خوبی چه با خبر؟ حسن هم خوبی خوبی در سلام؟ سلامت خوبی خوبی انتظار؟ با حسن تشوتی آخرش من مسعد کاوی آقا تا یو نه بکنه این پیدا حسن حسن اصلا با تو قرام آیا یه بری میکنم نه تو نیست بعد یا روز اکنی حرفی دیش به من نزیو رام بزنه من مریم تازه اومده تا فشکو بیا بابا فرمان بیا نه نشری ما من اصلا وردی؟ نه بس بعدا خیلی بسیار زن بسه سرشی بودیم یه ساختمون درست شدیم میخواه دیگه معارضات پیه و یه سال تا بوده تا پیشو پرسی خرجی نداره راستی دیرو زندگی کو خطری با آهی ساختمون زندگی در رفاق که مثل دیخنه کاری خب اگه بهتری خب گرسن اوسی که نه نه فریبانه نومیا نه خیمیا میرو نه تو بیرای یه چیزی نه ولی تو راست بودی کما شیگاه که خطی گامش دیگه بس ساختمون نه مش بیام برون سهم داره سهم داره یا راه واسه ارسنال چشه در اونه زمانی که ما روی آخوند و از شوچی و موی ارسنال قبلا خیلی وقت ارسنال قرار بیزار شو بی اخذ حضرت شده که جمهور تویده برای قرج و مرد ما روی زندگی شد یعنی خیلی اذیت شدیم و کار زندگی و چرخرا رسید من کارشون نشون زن نشون بداخله من به تامر زندگی که تایش درست شدم بعد بیان شو باید حالا یه رو به درسته گفتم بریم زندگی میگم من نیام فریباگم دو من نیرم مگه خودت میره احسن درش خواست یا میره زندگی که نخواستم برای الان اگه بهتری گفت هستن خب ایا مو بیرای گم یا چه لای بازی کار دروی خود دروسی کنم خود دروسی کنم اصلا دروسی کنم دروسی الان من سپاس تا بریم بشینیم اصلا من میمونی نیتی اصلا گفتم دردی کنیم چشه؟ باشه که با ادینا ابسازات ادی سیمان شد من خالش رو مریم تا بریم و پاش میگردم دست نمیکنم تو دیگه مریم رو شما رو تو تایمان نه دشون روز علی حرفی زدی سه تعارفی کنیم نه هستن بخاطر مریم چیره نمیخواید حالا جامشه میتونی یا رو گذاشی به سلام خوبی چی کنیم یا هر دیگه ریزه نمی با من زبار برو نیستم ببین ارسلان دایش بی زایشم چه شده میگن زای دمت یا با من بس یا خود اصلا نه یا خود بناش میخوام سرسش میبره سرسش نام دنم تا به سه نگاه به زندگی بگه که دکمه سدیفه کار اصلا کار نمیخواد اگه امرانی هستن شادی هم بدیم موما بالا مریم شادی نبیا شادی شام خدینی ما هم بالا نه بر بوش کوی زن نسل تابه کلمه ای وی یا چه دیگه زفتی میگن نه ده اصلا سوش معلوم تصیف کنه با چی بای؟ بعد نیخوازی آیتونه شادی قشنگه خب من تا بریم تو بشینی نه دستی سردی ده بیا نکنه بیا برای بیا بیا بشین استفاده باش صحبت کو از گوشه تیجه خب بگی شرط زندگی نه شرط زندگی چیه دورینه بگونو که اذیت کنی و بازم یه سال نیست یه ما بزرگ کار کنی زندگی کنی یه چاره بکشه نفس کنه سی دوتاش یا دوتاش اونه کنه در بگی سای چاره می داشتی کشی خب یه زندگی بود سینه برای توسیع اتاقی دیش ها مریم بروی نه دکار بروی یه اتاقی نه بدیم ما اگر چون یاسر خیرات زندگی میدونش اینه میخوام برای اساس معابر زندگی که اگر هم نیام یو هم مثل روزی که دوات میذاری یه نظر زنی معابر هم میخوام خب معابر معابر ببین یه چهار تا بازار صاحبه بود بازن ارزش نارسی بازن نظر تیگه نی
من نمیدونی نه یک گوسنه رفتم ضبط شده میاد به معبر که بیاد اصلا سال گوسنده المعبود اعظم خدا میدونی. حسن علاوه مل ختمه یا موضوع تدبسی چرده مخموم تخه گفتی ساز ما بنیا مدینه صبح حالا وجهش خب حسن نه حسن یه بیرانی رو یه چه اتاقی دمه قریبی ها خودتون ده هم بس رو دستان در نکرد اجی هم بچه فنیزنه سکون مریم گوش کن ما تا موضوع زندگی کنیم موضوع هرچی حرف میزنه بازم هیچی رش نگه ما یه نزدی که اوستا موضوع جمعه یه ذره نها بیشا بی اجازه رفتیم کریم نکشتیم سیسه یه بزنه خیره چای بزنه برو سیتی ساله برو اگه هرچی موضوع که تبا گوش بیجاریم مثلا خرچه کنم ایرو نه حسن جو دستی کنم ایما باشه زندگی کنی ولی که با هرچی موضوع گفت استاد یا اوجی بینیم یا حسن جو تبرنده اگه استاد رو خسته شدید یا استاد تا بعد آخر خسته شدم خیلی تا خدای کنم سیتی بیم زندگی کنی و خسته شدم خطی بیار کار کن جات تو سه درصد مکو هم سازی ناس تو بای استاد سوزی سوزی تا دا استاد اصلا یه عالم به اخلاق جندی چه کاری کردی ادا طریقه سمی رفتن طریقه دویتنش گیریم طریقه هم فری بای اگه یا تابرن زنده مو آیا هم نیا خمید نه ادی بیرانه ادی خواه زی دوبره اصلا هزار برگدام یا ما بتابرن در خبره و تمام زازنده ناشو آخری ما دیدن واسه چیزی کی بود نه نه که بیرای بود عجزه من تا زمانی که زندگی نکنی نفری بایازی ایران نگیری الان ریم ایران اونم بگم سوورده تی برو تو بشی زندگی کن نه ادی بیرانه که دوبره یا بتابره بدونی ما شادی بتابرن با چی منی دیتا چرا با چی منی ده اشکام شو چرا ها با چی منی نشون ندی من یعنی با چی منی ساده عبته اون یاش زاف کنه ما یاد ببره او تو کی با بری با بتابرن نه اینه حسن دیل راه نکنم خود رو بارسنان صحبت خیلی صحبت سکن سازان اطلس حاضر نیست اطلاع نیست سازو بایو این همونی بیان به گفتن اطلاع مثلا گوش کن اگه مواقع بیام می شرط شروع دارم قشنگ زنده مونه کنیم و موضوع جن گوش نمیچریم مثلا موضوع بازم بحثی دالی بر بختی موضوع بسیار تو موضوع دالیه هزار نه هستم ولی تو بیرانی خدا برکتی معرضه بریش یکو اگه من با همیشه ته موضوع زندگی اون اصلا دوری که میاد اما حرف میزنه از میخوام اصلا میخوامش رو برای بکار چه بیرو چه ساکنی ما یا بخاطر کنه باید اینا سیلی کوشی کنم یه دفعه خاموشی یا میتونه آبی یا رو هر دری بریزن بزرگی خود باشه رو برو یه خورده بچه‌ای میشه بگم بچه اصلا بچه نبا مدار شو رو برو ای گوش بنده رو برو چی گردن تیزا گوش بنده سایش سخنا داد واسه تلفن ما بیا می دست اصلا نه تو دست تنه بگم بیا خود الان زدن باید صحبت یه چه سخنا سی خود برخط زمانش در جبر مدرسه بیام سخنا زمین ده بگذار ليش ما يعني ببري من بعد نه جابر من گویی من اقرب دی بجد شد اسو سندر ما اقرب دوار دور مثلا تزار ایران دیگه تو میسه حالا دور نبرده این نخواد یا ما بزرگ زادو جره زین ساده نکوش بعد بخته ایده تا به سران دیوی جردن نیرو یا میخوای بری دور منو بکشی ها شرط بچه ما بمیشه چوری چی بکنیش که دوباره بایو یا صاحب بهش بمیری هستن بره نه دست دنک و باشه کار منه ما کار زندگی داریم ما قسم نیست انا خود بنا تو بوی بتاخ خار می چدی خب خدا مقسم نیست ما بیا زندگی کو این خون درست آن مثلا تو با من زندگی کنی اون وقت موضوع گوشی چریم او بیو آن الان درست حسن خود اینجا حسن یه چی گفت حسن یه چی گفت چرا خورده خبره بگو حسن بیا زندگی بیا
نور تشیر بخیر زله دوری بیا بویه تا یه سردم پر کنم خرز شاه و خرز خون بیشتره نه نه نگاهی میخواد بیا تاخی کمی لرزهیش هرچی به نانی بری با اصلا یه قدر دو تا بسی که واسه زندش بیا اصلا ده کار فریبان انشالله وای بدش خواست یه ردش نخواست علی یه قسم خسینه هسته نه تحصیل علی خیلی واقعا نفهم تو بیاد ایگو دوه من نیدم برم ایگو سنده دنیا برای ما بزرگ فی بشیده یه ساختمونه وقتی شما یه شیر ساختمونه دیدم در بگسته اما با این بحثی کنه اما یه چه مقصری هم که دوری خب ما وقتم ایدی انظر بخش مستمیگون فیبا با صبر بیا شرق تبرک صادق ببرن ارسلان مریم بلش کن ورد آبیارش آبرس زندهمو بهت کردینه دیگه نه الان خون ساخت میوسی ها ادیا تا نیست بس چی تبرک ارسلان رایس از سایه قبل اصلا تو چه شده ما رفتی نه
فقط خوش بسیم چه اصلا گو پان داری خود براسی شو ما اول کاشون تیای بود نه دستان در نکنه بیدا باش صحبت ما یه میکنیم خود خون سر بیدارم فریزی که مثلا غذا هم میکنم این خاشه موچی که غذا بگم اون معصومه و احساقه امور جوابشو زندگی کنه اصلا قضایت نمیشه التماس کنم بری زندگی کو میگه من یا خب اصلا نمینه گو خب میدیم احسا خورو ساختموسی ادی هم بده به حسن خب میگم الان تو میری امرینو میگم باشه توری خب تو بیرانی گو حسن بیرای گو خوش اصلا اصلا هم مقصری خورده حالا فریباد نیلی دیگه نه فریباد نیا تو نصف سریخ بوش شارم تو تا بتابره ما اصول بیدا باش صحبت میکنیم نه دست دن تایدا فلدا بیا بیرانی گو بخواه تو اصلا نیکو میگم پیک داره بحث برسیم به زندگی ما فریبا اصلا بای ما و خود رفتی بای مریم یه چیز ما ریش زیرو آمرونه داری اما فکر سنی خواهیت چی بگو ایگه با وجنی برای تمام بزرگ خب بای مریم این رفتی ده خود حسن حالیش چردی و چی گفتی مثلا سر زامون هیچی حالیش نی بود فقط اگه خان تمام به خاطر مریم بیام چه چیز ما زیرو زشت بود مریم گو بابرمونه ارسلان ولی مثل زامبونه ارسلان نیرم ارسلان بخواسته جواب مرسوم استاقیدا به خود رفتار میه بار رفتم متو بسم در نیست دوباره برم مزارس جابر به ما جابر و استاق مرسوم است سنا و دین مجده ببین یه ساعت سر به روستشون